سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون یک مدل توری آماده کردم که مناسب لباسهای بهاره هستش و بسیار ساده هستش. امیدوارم که خوشتون بیاد. اگر آماده هستید با هم بافت این مدل رو شروع میکنیم. ببینید دوستان، بافت این مدل به این شکل هستش که ببینید به صورت توری هستش و این نمای جلوی کار هست و این قسمت پشت به این صورت هستش. بسیار ساده هستش که الان براتون توضیح میدم. برای بافت این مدل باید مدلمون ببینید مضربی از عدد 5 باشه و 3 تا دونه هم در انتها اضافه میکنیم که از این 3 تا دونه 2 تاش برای حاشیه سمت چپ و راست استفاده میشه و 1 دونش هم برای اینکه قرینه در بیاد مدلمون استفاده میشه که اگر شما بخواید هر لباسی که ببافید این تناسب رو رعایت بکنید برای دونه سر انداختن. الان ببینید من یکم دونه سر انداختم، 20 تا دونه، بعد 3 تا هم اضافه کردم، 23 تا دونه سر انداختم و میخوام این مدل رو براتون توضیح بدم. خب دونه اول رو به عنوان دونه حاشیه در نظر میگیرم و چون رج اولم هست حالا از زیر میبافمش. خب این دونه حاشیه هست دوستان و بعد دونه بعد از زیر بافته میشه، 4 تا دونه از رو، 1 2 3 4 و دوباره 1 دونه از زیر، 4 تا از رو. پس رج اول به این صورت هستش، 1 دونه از زیر، 4 تا دونه از رو، 1 دونه از زیر، 1 2 3 تا 4 تا از رو، 1 دونه از زیر، 4 تا از رو، 2 تا 3 تا 4 تا، 1 دونه از زیر، 4 تا از رو، 2 تا 3 تا 4 تا و 1 دونه از زیر و دونه آخر هم که دونه حاشیه است از رو میبافم. خب این رج اول. خب رج دوم، دونه اول حاشیه است، خارج میکنم از میل. ببینید دوستان، این دونه های تکی که بین هر کدوم از این گلا هست به صورت گندمی اینجا بالا میره، یعنی 1 رج از زیر 1 رج از رو هستش. ببینید این گندمی ها رو میگم، اینجا از رو هست، قسمت پشت از زیر، یعنی 1 رج از زیر 1 رج از رو هستش. الان نگاه کنید، اینجا این دونه از رو هست، از رو میبافم. این همین دونه ای هستش که اینجا هست، از رو بافتم. حالا میرسم به این 4 تا دونه ای که رج قبل از رو بافته بودم و الان به صورت گندمی هستش و از زیره. این 4 تا دونه، 2 تا دونه اول رو میبافم از زیر، 1 ژوته میزنم، 2 تا یکی میکنم. پس این دونه هایی که بین گلامون هست مدل تو اینا نیستش، یعنی 1 رج از زیر 1 رج از رو هستش. این رج از رو میبافم، رسیدم به این 4 تا، دوباره 2 تا از زیر میبافم، 1 ژوته، 2 تا یکی. این دونه رو دوباره از رو میبافم، این 4 تا دونه 2 تا از زیر بافته میشه، 1 ژوته، 2 تا یکی. دوباره این دونه از رو بافته میشه، این 4 تا دونمون 2 تاشو میبافم از زیر، 1 ژوته، 2 تا یکی میکنمش و بعد دونه آخر که از رو هست میبافم، دونه حاشیه رو هم از زیر این قسمت بافته میشه. خب این رج دو. رج سوم، دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. این دونه از زیر بافته میشه. ببینید اینجا الان 4 تا دونه هستش دیگه، این دونه ای که ژوت انداختیم هم از رو بافته میشه، یعنی اینجا 4 تا دونه از رو هست، 2 تا
3 تا 4 تا، 1 دونه از زیر 4 تا از رو. یک دونه از زیر 4 تا از رو. یک دونه از زیر 4 تا از رو. 1 2 3 4، یک دونه از زیر و دونه آخر از رو. خب حالا رج بعد دونه اول رو در میارم. خب الان دوباره ما رسیدیم به این 4 تا دونه‌ای که از زیر هستش و باید مدل رو بندازیم. این که از دونه از رو میبافم. این 4 تا دونه‌ای بودش که باید مدل بندازیم. رج قبل 2 تا دونه اول رو بافتیم، ژوتن زدیم و 2 تا دونه آخر رو با هم یکی کردیم. حالا باید بیایم برعکسش رو انجام بدیم. یعنی حالا اول این 2 تا دونه رو کور بکنیم که چون میخوایم که جهتش به این سمت باشه، به سمت راست باشه، این 2 تا رو جابجا میکنیم و بعد 2 تا یکی میکنیم. 2 تا یکی میکنیم و بعد یک ژوته میزنم. حالا این 2 تا دیگه بافته میشه. دوباره دونه رو از رو بافته میشه. این 2 تا دونه جابجا میشه و بعد کور میشه. یک ژوته میزنم. این 2 تا دونه از زیر بافته میشه به این شکل. دوباره این دونه از رو هست، از رو میبافم. این 2 تا دونه رو جابجا میکنم و کور میکنم. یک ژوته میزنم. این 2 تا از زیر بافته میشه. دونه رو از رو بافته میشه. دوباره رسیدم به این 4 تا دونه. 2 تا دونه اول رو جابجا میکنم. پس هر وقت نوبت 2 تا دونه اول شد که میخواید جابجا بکنید، باید جهت دونه ها رو تغییر بدیم که به این سمت بیفته. یک ژوته میزنم و 2 تا از زیر میبافم. دونه از رو میبافم. دونه آخر رو از زیر. رج بعد دوباره دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. رج پشت کار هستش. دونه زیر رو از زیر میبافم و این 4 تا دونه و همچنین این دونه‌ای که ژوته زده بودیم هم از رو بافته میشه. پس رج پشت کار نیازی نیستش که مدل رو بزنیم. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. یعنی یک دونه از زیر 4 تا از رو. یک دونه از زیر 4 تا از رو. دیگه دوستان به همین ترتیب هستش. هی تکرار میشه این مدلمون. مثلا الان این رج رو میخوایم ببافیم و مدل باید بزنیم. دونه اول رو در میاریم. دونه بعد از رو بافته میشه. و بعد حالا رسیدیم به این 4 تا دونه. الان مثلا فراموش کردیم که آیا الان باید مثلا این 2 تا دونه اول رو کور بکنیم، ژوته بزنیم، یا 2 تا دونه آخر رو. خیلی آسون هستش. باید نگاه بکنید ببینید. اگر یادتون رفت کدوم مرحله هستید، نگاه بکنید ببینید آخرین باری که دونه اضافه دونه کم کرده بودیم، 2 تا یکی کرده بودیم منظورم هست، اینجا بود دیگه. این 2 تا دونه اول بود. نگاه کنید قشنگ مشخصه که این 2 تا دونه کم شده. ولی این قسمت رو ببینید گندمی از اینجا صاف رفته بالا. پس الان نوبت این قسمت هستش. اینو که تازه دونه 2 تا یکی کرده بودیم، پس 2 تا رو میبافیم. 2 تا دونه رو از زیر میبافیم. یک ژوته میزنیم و این 2 تا دونه رو با هم یکی میکنیم. 2 تا دونه آخر که بخوایم یکی بکنیم دیگه نیازی نیست جهتش رو تغییر بدیم، چون که به این سمت هستش. ببینید 2 تا یکی هست به سمت چپ، اینجا 2 تا یکی به سمت راست هستش.
این دونه رو از رو میبافیم، دوباره این دوتا رو میبافم، ژوته میزنم، دوتا یکی میکنم، دونه رو از رو میبافم، دوتا رو از زیر میبافم، ژوته میزنم، دوتا یکی میکنم، از رو میبافم، دوتا رو از زیر میبافم، یه ژوته میزنم، دوتا یکی از رو، دونه آخر از زیر. حالا رج بعد دوباره دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دونه اول رو در میارم، دونه بعد از زیر میبافم. این 4 تا از رو هستش، 2 تا 3 تا 4 تا، یه دونه از زیر، 4 تا از رو. یه دونه از زیر، 4 تا از رو، یه دونه از زیر، 4 تا از رو. به همین ترتیب باید ادامه بدید. دوباره رجی که ببینید به این شکل در اومده الان. خب دوباره دونه اول رو در میارم، دونه بعد از رو هستش. دوباره نگاه بکنید این 4 تا دونه رو 1 2 3 4 تا دونه هستش که مدل رو باید بزنید. خب الان ببینید نوبت این قسمت هستش که دونه ها رو باید 2 تا یکی بکنید، چون ببینید این قسمت که زده بودیم اگه فراموش کردید با نگاه کردن متوجه میشید که چون این قسمت رو زده بودیم الان نوبت دوتای اول هستش. گفتیم هر وقت دوتای اول نوبتشون شد که 2 تا یکی بکنیم جابجا بکنید دونه ها رو و بعد 2 تا یکی بکنید، یه ژوته بزنید، دوتا رو از زیر ببافید، دونه این رو بافته میشه. دوباره این دوتا رو جابجا بکنید، دوتا یکی بکنید، ژوته بزنید، این دوتا رو از زیر ببافید، دونه رو، دوتا رو جابجا بکنید، دوتا یکی بکنید، ژوته بزنید، دوتا از زیر بافته میشه، دونه رو. دیگه دوستان اینا تکرار هستش، من یکی دو رج رو بافتم، بقیهش به همین صورت هستش، از رو، دونه آخر از زیر. ببینید بافتمون به این شکل در میاد که چون که من از نخهای کتون گلد استفاده کردم، بعدش که لباسی اگه خواستید با این مدل لباسی ببافید از این نخها استفاده بکنید و بعد خوب این رو اتو بکنید. الان دقت کنید من این بافتی که انجام دادم اتو کردم، ببینید به چه شکلی در میاد. حتما باید اتو بکنید وقتی که از کلافهای آلیزه حالا یا مارک های دیگه هستش کتون گلد استفاده میکنید که نخهای پنبه‌ای هستش که مناسب هستش برای بافت لباسایی که برای فصل بهار میبافید. ببینید به این صورت هستش. امیدوارم که از بافت این مدل خوشتون بیاد و باهاش بتونید یک لباس زیبا ببافید. خدا نگهدار.